به نام خداوند و عرض سلام شما بیننده خبرهای ساعت 10 شب آریانا نیوز با من احمد زبیر حبیب زاده هستید. در نخست سرخط خبرها: تعریف دشمنان افغانستان پس از 14 سال از سوی ارگ. دشمنان افغانستان عبارتند از گروه‌های اجیر خارجی مانند داعش، القاعده و گروه‌های آدمکش حقانی و برخی از طالبان که از ریختن خون هموطنان خود لذت می‌برند. اظهار ناراحتی معاون نخست رئیس جمهور از شورای امنیت ملی. هر وقت پیشنهاد میکنیم پیشنهاد ما رد میشه. دم از میترتن اینا. جناب دوستم گویا میره یه حزب سرکوب میکنه، حزب جنبش تقویت میکنه. از صداقت ما نمیفهمیم. با تاکید امریکا و آلمان به حمایت نظامی از افغانستان. مشروع خبرها: به دنبال سخنرانی رئیس جمهور غنی در شورای ملی، نخستین شدیدترین دستور رئیس جمهور به نهادهای امنیتی است. رئیس جمهور غنی به نیروهای امنیتی دستور داده است که پایگاه‌های تروریستان را تحت حملات زمینی و هوایی قرار داده و نابود سازند. بر بنیاد خبرنامه ارگ، آقای غنی عصر امروز با مدیران و منصوبان امنیت ملی دیدار کرده است. رئیس جمهور به این کارمندان امنیتی گفته است حکومت 18 ماه برای تأمین صلح تلاش کرد، اما این تلاش ها رد شد. بر بنیاد خبرنامه، یاغیان و مجرمان در هفته گذشته کارمندان امنیتی و غیر نظامیان را کشتند. آقای غنی دستور داده است که ساحه را برای آنان تنگ بسازند، منابع مالیشان را مسدود کنند و از زمین و هوا بر پایگاه‌های آنان حمله کنند. رئیس جمهور همچنان در دیدار با مدیران امنیت ولایت‌ها گفته است هر کسی که علیه نظام بغاوت می‌کند دشمن است. حکومت افغانستان نمی‌خواهد که پاکستان مخالفان مسلح را بر میز گفتگوهای صلح بیاورد، بل در برابر این گروه‌ها به شدت مبارزه خواهد کرد. رئیس جمهور غنی با ابراز این مطلب میگوید تعریف مشخص از دشمن تمامی گروه‌های هراس افغان به شمول برخی از گروه‌های طالبان هستند و با آنان مبارزه جدی می شود و بازداشت شدگان آن حتی اعدام خواهند شد. در این حال رئیس مجلس نمایندگان میگوید مسئولیت حکومت است تا تمامی تعهداتش را در برابر مردم افغانستان عملی سازد. رئیس جمهور غنی در یک نشست ویژه در شورای ملی حضور یافت و موضع‌گیری تازه حکومت را اعلام کرد. آقای غنی در این نشست تاکید ورزید که حکومت افغانستان از پاکستان انتظار ندارد تا نمایندگان گروه‌های طالبان را بر میز گفتگوهای صلح بیاورد، بل پس از این روند گفتگوهای صلح افغانی خواهد بود. موږ له پاکستانه دا توقع نه لرو چې طالبانو دې خبرو ته راوړي، خو له پاکستانیانو نه غواړو چې په څلور اړخیزه توافقنامه کې په خپلو ژمنو ودرېږي او د هغو کسانو په خلاف نظامی عملیات وکړي چې زموږ د امنیتي ادارو او زموږ د بین‌المللي همکارانو د استخباراتي معلومات په اساس او په خپله د پاکستاني مقاماتو په قول مرکزونه په پاکستان کې او رهبران په پاکستان کې اوسي. دغه راز له پاکستانه توقع لرو چې که په خپله خاوره کې دغو جنایتکارانو په خلاف نظامی عملیات نه کوي نو لطفاً زموږ شرعي محکمو ته راوسپاري چې د خپلو عملونو سزا وویني. در همین حال آقای غنی تعریف مشخص از دشمن دارد و تاکید می‌ورزد که برای نابودیشان از تمام قوت کار گرفته خواهد شد و هیچ فرقی میان هراس افغان خوب و بد وجود ندارد. دشمنان افغانستان عبارتند از گروه‌های اجیر خارجی مانند داعش، القاعده و گروه‌های آدمکش حقانی و برخی از طالبان که از ریختن خون هموطنان خود لذت می‌برند و به جنگ و دهشت افغانی ادامه می‌دهند. با این تفاوت که هیچ راهی به گفتگو با اجیران خارجی وجود ندارد. ختم دوران عفو به موجب مبارزه جدی با مخالفان مسلح دولت و مجازات هراس افغانان و حتی اعدام آنان موارد دیگری اند که برای عملی کردن آن رئیس جمهور تعهد می‌کند. واقعی طالبان خو په مدرسو کې سبق وایي او دغه کسان چې قتلونه کوي چې
چې د علم دښمنان دي او انجماتونه رنګوي حق نه لري ځانونو ته طالبان وبولي. موږ د قرآن کریم د سری حکم مطابق حق لرو چې د باغیانو او محاربانو په مقابل کې له خپلو خلکو دفاع وکړو او باغیان به سزا ورسو. آقای غنی تاکید می‌ورزد که مخالفان مسلح دولت هیچ برنامه خوشبختی و رفاه برای مردم ندارند و مردم دیگر نمی‌خواهند تا به دوران سیاه برگردند. لدوی سره د افغانستان د خلکو د خیر او خوشحالي لپاره هیڅ پروګرام نشته او نه دا فکر ورسره شته چې د خپل وطنوالو آرزوګانو او غوښتنو ته احترام ولري. دوی په سیاسي تعامل کې خپل ناپوهي او بی‌لیاقتي ثابته کړې ده. درج شکایت به سازمان ملل متحد به علت مداخله های پاکستان در امور افغانستان از موضوعات دیگری اند که رئیس جمهور به آن اشاره می کند. توریسم خوب و بد وجود ندارد و هر کس به چنین تقسیم قائل شده این مصیبت در پایان گریبان خودش را نیز گرفته است. مردم ما انتظار دارند که ما در مورد ادامه میزبانی، تجهیز و تسهیل فعالیت گروه‌های تروریستی ضد مردم افغانستان از قلمرو پاکستان که در تناقض با منشور و مصوبات سازمان ملل متحد قرار دارد بر مبنای اصل عدم حمایت از گروه‌های تروریستی بر علیه کشور ثالث و شورای امنیت ملل متحد، سایر نهادهای بین‌المللی و نیز جامعه مدنی بین‌المللی شکایت ببریم. از سوی هم رئیس مجلس نمایندگان میگوید که مسئولیت حکومت است تا تمامی تعهداتش را در برابر مردم افغانستان عملی سازد و کشور را از چالش‌های بزرگ نجات دهد. انتظار داریم که جلالتمآب محترم رئیس جمهور کشور روی مسائل مهم و سرنوشت سازی تمرکز نمایند که راه‌های بیرون رفت از منجلاب معضلات و چالش‌های فراوان امنیتی، اقتصادی و اجتماعی که دامنگیر کشور و مردم ما می باشد در آنها دیده شود. رئیس مجلس نمایندگان همچنان تاکید ورزید که حکومت باید برای بسیج افکار گروه‌های مختلف در کشور برای رسیدن به ثبات تلاش کند. رئیس جمهور غنی به اینجا به شورای ملی آمد و موضع‌گیری تازه‌اش را در برابر مداخله‌های مستقیم پاکستان و مبارزه جدی با هراس افغانانی که حاضر به گفتگوهای صلح نیستند اعلام کرد. هرچند روشن خواهد شد که حکومت چقدر خواهند توانست تا خواسته های مردم را در کار تامین امنیت و حل چالش های موجود از میان بردارد، پرسش است که گذشت زمان با آن پاسخ خواهد داد. محمد رفیع صدیقی، آریانا نیوز، مقر شورای ملی. و اکنون آقای برشنا نظری روزنامه‌نگار از کانادا روی خط تصویر با خود وصل داریم و در این رابطه از ایشان میشنویم. آقای نظری سلام بر خودت و میشه بگویی که آیا وعده های رئیس جمهور آنچه که در شورای ملی امروز داده عملی خواهد شد؟ با سلام به شما. اول باید بگویم که انصافاً اظهارات رئیس جمهوری افغانستان در مورد قضایای جاری در افغانستان یک موضع‌گیری قوی را نسبت به گذشته نشان می‌دهد. مسائل بسیار جدی را مطرح کرده، از مبارزه با گروه‌های دهشت افکن در افغانستان گرفته تا فساد اداری در اداره خودش که اینا همه چالش‌های بر سر راه مشکلات افغانستان و یا موضوعاتی است که باید به او رسیدگی شود. اما از نگاه عملی شدن این خواسته ها به زمان ضرورت داره و در این حال به امکانات جدی و پشتیبانی که رئیس جمهوری افغانستان به او نیاز داره. حتی این پشتیبانی در چارچوب یا در حلقه وسیع حکومت هم باید وجود داشته باشه، زیرا تا جایی که شنیده میشه شما فکر میکنین که چنین چیزی وجود داره در حالی که امروز معاون اول ریاست جمهوری شکایت میکنه از شورای امنیت که برش اجازه ندادن تا در قندوز عملیات بکنه و در حال حاضر هم خیلی با محدودیت ها روبرو است؟ بله، به این مسئله اشاره میکردم که در حلقه وسیع خود حکومت هم رئیس جمهوری به حمایت ضرورت داره تا بتونه برنامه‌هایی را که تازه اعلان کرده برای جلوگیری از خشونت و ختم خشونت در افغانستان و راه اندازی برنامه‌های بهتری که حکومت بتونه قناعت مردم در شرایط کنونی حاصل بکنه، این حلقه را باید خود رئیس جمهور وسیع‌تر بسازه در داخل حکومت و همچنان نارضایتی مردم که رو به افزایش است، اینا هم به پشتیبانی ضرورت داره.
داره که حکومت پشتیبانی بکنن رئیس جمهور تا بتونه به این پلانات دست پیدا بکنه. خب مسئله معاون اول رئیس جمهور شاید حساسیت هایی را برانگیخته باشه در مسائل جنگ و نبرد و عملیاتی که شخصا معاون اول رئیس جمهوری راه اندازی میکنه، زیرا شاید تا هنوز هم بسیاری از افراد در حلقه حکومت فکر بکنن که جنرال دوستم به عنوان معاون اول ریاست جمهوری مسائل ملکی را باید تعقیب بکنن، نباید عملیات نظامی را پیش ببره. اما جناب نظری برمیگردیم به اصل موضوع و اظهارات خود رئیس جمهور. گفته اگر پاکستان صداقت خود را نشان نده به شورای سازمان امنیت ملل متحد مجبور هستند که شکایت بکنن. اگر شکایت صورت بگیره از پاکستان، فکر میکنین پیامدش بر افغانستان چه خواهد بود؟ خب در اصل پاکستان راههای بسیار جدی را، همیشه بازیهای جدی را بهتر بگوییم بلد است تا جلوگیری بکنه از چنین شکایت و بتونه اغوا بکنه دولت افغانستان و علاقات وسیع در حکومت افغانستان تا چنین شکایت را مطرح نکنن. و اگر چنین شکایت هم مطرح شود، سازمان ملل متحد بدون شک ایره جدی میگیره، زیرا پشتیبان حکومت افغانستان است و ایالات متحده هم پشتیبانی از حکومت افغانستان در اختیار خود داره. اما جناب نظری، یکی از موضوعات دیگه گفتگوهای چهارجانبه صلح بود کنم نتیجه تا حال را نداده و فکر میکنین امریکا و چین که دو قدرت هستند پس از اینکه افغانستان شکایت بکنه، فکر میکنین که حمایت قوی از افغانستان خواهد داشت یا همچنان اون دوستی دیرینه چین با پاکستان و همچنان روابط استراتژیک امریکا مانع خواهد شد و افغانستان در یک انزوا قرار خواهد گرفت؟ فکر نمی کنم که ایالات متحده آمریکا در نظر داشته باشه که افغانستان در انزوا قرار بده. همین پشتیبانی آمریکا است که افغانستان تا به حال هم مقاومت کرده در مقابل مشکلاتی که از منطقه برو تحمیل میشه، جنگ با تروریسم، القاعده و شبکه‌های دیگه‌ای که در افغانستان هستند. فکر میکنم که در این گفتگوها دولت امریکا از افغانستان پشتیبانی میکنه. خب مسئله دوستی و یا نزدیکی چین با پاکستان یک اثرگذاری خاص خود داره، اما امریکا با عنوان پشتیبان افغانستان شاید تلاش‌هایی را به خرج بده تا این پشتیبانی به نفع افغانستان صورت بگیرد تا نسبت به نفع پاکستان. خیلی زیاد تشکر جناب نظری. آقای برشنا نظری، روزنامه‌نگار از کانادا، روی اظهارات رئیس جمهور در شورای ملی با خود وصل داشتیم و هم ادامه خبرها. حال زمان آن رسیده که رئیس جمهور غنی وعده‌هایی که به اعضای شورای ملی داده است را عملی کند. برخی از آگاهان سیاسی و شهروندان کشور با ابراز این مطلب میگویند دشمنی با طالبان و گروه‌های مرتبط آن باید در ساحه عمل از سوی حکومت نشان داده شود. آنان همچنان میگویند رئیس جمهور غنی باید در سطح رهبری نظام تغییر ایجاد کند. روند صلح در افغانستان به نحو بعید به نظر می رسید. آگاهان نیز به این باورند که روند گفتگوهای صلح و گونه عملی شدن این روند کاملا مرده است. از همین رو رئیس جمهور با گروهایی که میخواهند به پروسه صلح افغانستان بیان میگوید دروازه‌های صلح برای آنها باز است و آنان که با دولت افغانستان مخالفند بر آنها هشدار جنگی میدهد. پس از این سخنرانی رئیس جمهور در نشست ویژه با اعضای شورای ملی، برخی از آگاهان کشور در انتظار عملی شدن این وعده‌هاند. موضوعاتی که روش بحث داشتیم امروز روی تمام مسائل موضوعات خیلی مهم و اساسی بود و خواست انتظار مردم از رئیس جمهور همچه گپای بود، ولی موضوعاتی که باید جنبه عملی پیدا بکند و نه باید شعارانه باشد، باید جنبه عملی پیدا بکند. در همین حال برخی از آگاهان نظامی کشور وجود رهبری خوب در نهادهای امنیتی را با اهمیت می‌دانند. نیروهای امنیتی افغان حمایت مردم افغانستان دارند. با وجود اما ضعفایی که در ساختارهای امنیتی ما وجود داره، دشمن در میدان محاربه نمیتونه نیروهای امنیتی ما را شکست بده و با تلفات سنگین روبرو هستند. از راه نظامی به موفقیت نمیرسند. اما این شهروندان است که نسبت به هشدارهای رئیس جمهور بی‌اعتمادند. توقعی که ما از رئیس جمهور داشتیم و برش رای هم داده بودیم به خاطر از اینکه افغانستان آرام شود، ولی فعلا می‌بینیم جانب داره یک دفعه اعلان میکنه که ما طالبان نابود میکنیم و دشمنان افغانستان است. دفعا بس شیوهش تغییر میکنه. ما یک توقعی داشتیم از رئیس جمهور افغانستان آقای اشرف غنی که باید یک کار بکنه، اما نظریاتشان امروز که در خانه ملت رفتن در حد یک شعار بود. شعار میته اما عملی نمیشه حرفایشی. با باور آگاهان و برخلاف انتظارها، کماکان رئیس جمهور امروز از تریبیون دولت در مقابل اعضای شورای ملی با طالبان از یک آدرس قوی هشدار میداد که چنین نکرد و تنها رئیس جمهور همان گفته‌های پیشین را تازه کرد و بس.
بحث برانگیز این است که رئیس جمهور کشورهای حامی تروریسم را به نشانه میگیره، آن هم در سطح منطقه، ولیکن از آنها نام نمیبرد. علی جواد اصغری، آریانا نیوز، کابل. معاون نخست رئیس جمهور از اختلاف دیدگاه‌ها و کمباوری‌ها در درون حکومت پرده برمی‌دارد. جنرال عبدالرشید دوستم میگوید سران حکومت نهادهای امنیتی را میان هم تقسیم کردند و مداخلت در کار این نهادها سبب شده تا نیروهای امنیتی پیشرفت ملموس نداشته باشند. آقای دوستم با انتقاد از شورای امنیت ملی میگوید این شورا مانع تطبیق برنامه‌های وی برای سرکوب طالبان شده است. معاون نخست رئیس جمهور در اینجا با بزرگان ولایت سرپل درباره چگونگی اجرای عملیات در این ولایت گپ میزند. میگوید آماده است طالبان را از فاریاب تا بدخشان، هلمند و قندهار نابود کند، اما برایش اجازه داده نمی شود. آقای دوستم بر اساس قانون اساسی شخص دوم کشور به شمار می آید، اما میگوید بزرگان حکومت بر وی اعتماد ندارند، چیزی که خودش هم دلیلش را نمیداند. ما همه شورای امنیت ده ها بار با پیشنهاد کردیم پیش از سقوط قندوز و قندوز سقوط میکنه او ما برم همینجا آخر در ترکیه بودم قندوز سقوط. بعد از آمدیم پاریاب اینجا را عملیات کردیم، پلان کردیم، همراه وزیر دفاع و داخله و علمی صاحب بدینا باید برم ما کنده بزنیم. هر وقت پیشنهاد میکنیم پیشنهاد ما رد میشه. دم از میترتن اینا. جناب دوستم گویا میره یه حزب سرکوب میکنه، حزب جنبش تقویت میکنه. از صداقت ما نمیفهمه اینا. ما صادقانه با خاطر همه وطن، مردم، ملت نام تای کنین، کمک های دنیا را تای کنین. نام هر کدام ما، نام ما پروپایتر، نام ما دکتر، نام ما چی، نام ما صدر جنرال. او برادر 4 تا طالب توکت مردم ما را. معاون نخست رئیس جمهور انتقاد شدیدی از چگونگی تشکیل نهادهای امنیتی دارد. میگوید صلاحیت بسیاری مقام‌ها گرفته شده و در کار نهادهای امنیتی مداخله‌های بیجا صورت می‌گیرد. یک نفر تبدیل شود، یک نفر یا امر امنیت یا کماندانه و در اونجا حالا ما میگیم این برا، یک میگه باشه، یک میگه ایترشا. باز این کماندانای چی هیچ صلاحیت نداره. این رقم از بالا مداخله میکنه. دوستم نهادهای امنیتی را مخاطب قرار داده میگوید با برنامه‌های رسانه‌ای و نمایشی با سرنوشت مردم بازی نکنید. یعنی آقای دوستم از کارکرد نهادهای امنیتی رضایت چندانی ندارد. این وظیفه ما خود نیست. ما اینجا آمدیم درس شده افتیدیم. وظیفه لوی درست اینجا بیفته. وظیفه وزیر دفاع است. وظیفه ایناست که بیا این سربازا چی شد چی نشد. این اظهارات جنرال عبدالرشید دوستم دقیقاً پس از پایان سخنرانی رئیس جمهور در شورای ملی افغانستان صورت میگیرد. رئیس جمهور در سخنرانی امروزیش تاکید کرد که حکومت تصمیم جدی برای مقابله با طالبان دارد، اما جنرال عبدالرشید دوستم از برخی عملکردهای حکومت به ویژه برخی برنامه‌های امنیتی برای مبارزه با طالبان انتقاد میکند. نصرت پارسا، آریانا نیوز، شبرغان. نخست وزیر آلمان میگوید طالبان باید بدانند که جامعه بین المللی افغانستان را ترک نمی کند. انگلا مرکل از آمادگی برای ادامه مشارکت نظامی جامعه جهانی با افغانستان سخن میزند. همزمان با این رئیس جمهور امریکا نیز وعده دوام کمک برای تقویت نیروهای افغان در فشردن طالبان، القاعده و داعش را میدهد. با این حال یک دیپلمات ارشد پیشین امریکا تنش میان افغانستان و پاکستان را مادر مشکلات خوانده و واشنگتن را در ایجاد روابط میان کابل و اسلام آباد ناکام می‌داند. افغانستان بار دیگر یکی از محورهای بحث رهبران امریکا و آلمان، بحثی که 2 نکته اساسی دارد: نخست ادامه مشارکت با افغانستان و دوم پیام صریح به طالبان که جامعه جهانی افغانستان را ترک نمی کند.
ما در مورد افغانستان صحبت کردیم و این کشور هم باید مسیر امیدبخش برای افغانها را حفظ کند. ما آماده و مایل به ادامه مشارکت نظامی خود با افغانستان هستیم. من فکر می کنم پیام به طالبان باید این باشد که جامعه بین المللی نمیخواهد افغانستان و وضعیت خطرناک آن را ترک کند. باراک اوباما نیز در این نشست مشترک با نخست وزیر آلمان در برلین از ادامه تقویت نیروهای افغان در حفظ فشار بالای طالبان، القاعده و داعش سخن می‌زند. در افغانستان ما به همکاری خود برای تقویت نیروهای افغان از آنجایی که آنها تلاش برای عقب زدن القاعده، طالبان و داعش دارند ادامه خواهیم داد. با این حال زلمه خلیلزاد سفیر اسبق امریکا در افغانستان در گفتگو با صدای امریکا تنش در روابط افغانستان با پاکستان را مادر همه مشکلات می‌داند و می‌گوید بزرگترین ناکامی امریکا در 15 سال گذشته در افغانستان ناتوانی واشنگتن در ترغیب دو کشور برای همکاری با یکدیگرشان بوده است. خانواده یک سرباز کشور در فقر و ماتم به سر میبرد. متین سرباز امنیت ملی کشور که در حمله بر ریاست 10 از سوی هراس افغانان کشته شد، همکنون خانوادهش با شرایط بد اقتصادی دست و پنجه نرم میکنند. از متین 4 فرزند خردسال به جا مانده است که در خانه کرایی زندگی میکنند. اینجا خانه یک سرباز افغانستان است. سربازی که 8 سال برای امنیت ملی کار کرده است. متین سرباز امنیت ملی که در حمله روز سه‌شنبه بر ریاست 10 توسط هراس افغانان کشته شد. متین نشایدید بمونم بچه‌م یکات خلق در خون ترکنگی بود بچه‌م یکات خلق خون بود قربان سرت شوم بچه‌م. او خدا صبر بده به دربار خدا جان. در این 6 روز خدا صبر نشد دلکم قربانت شوم بچه‌م. خانواده این سرباز در خانه کرایی و ویران شکل زندگی می کنند. ویرانه های این خانه نبود پدر و آرزوهایی که برباد رفتند بغض فرهناز کوچک را این گونه شکست. خانه کرایی برای خانه که شکسته خانه که نپیدا گریان کودکانی که مفهوم جنگ و صلح را نمی دانند، اما از نگاه های غمگینشان پیداست که چه کسی را از دست دادند. از دست دادن کسی که تمام دنیای کودکانهشان را خونین کرده است. با آن همه پسر متین میگوید میخواهد سرباز باشد و به افغانستان خدمت کند. بخیر کلان کشیدی چیکاره شوی میلاد؟ اسکر شوی. چرا اسکر شوی؟ چی کنی؟ به وطن خدمت میکنم. متین به دکتر میبردم. متین هر کار ما میکرد. متین هر زندگی ما میکرد. متین دیگه هر کار ما متین میکرد. از علمی کوتاه میکرد. میبردم به دکتر. این خانواده اکنون در فقر و تنگ دستی به سر میبرند. تنها نانآور خانه خود را از دست دادند و برای پرداخت کرایه ماهوار و گذران زندگی حیرانند. حمله روز سه‌شنبه بر ریاست 10 رجال برجسته حکومت بیش از 376 مجروح و بیش از 60 کشته بر جا گذاشت. هراس افغانان طالب این حمله را به دوش گرفتند. امریکا می‌خواهد در حفظ میراث‌های فرهنگی افغانستان سهم فعال داشته باشد. سفیر امریکا در کابل گفته است که نسل‌های کنونی و بعدی افغانستان باید در چارچوب ارزش‌های فرهنگی 5000 ساله این کشور زندگی بکنند. سفیر امریکا همچنان با اشاره به آثار تاریخی قاچاق شده افغانستان می‌گوید ایالات متحده مانند دیگر کشورها افغانستان را در به دست آوردن این آثار چپاول شده کمک خواهد کرد. مایکل مکنلی سفیر امریکا در کابل در یک مصاحبه ویژه با آریانوز گفته است ناامنی چالش در برابر احیای آثار تاریخی افغانستان می باشد و گفته وی با این هم در مناطق امن آثار باستانی در محور توجه خواهند بود. بودجه ویژه شده بخش از بودجه است که به گونه مستقل هزینه می شود.
زمانی که در کشور در ساحات زیاد مفکوره های خوب ارائه شود ما حمایت می کنیم. بنابراین پس از سقوط رژیم طالبان ما در این 15 سال در تمام افغانستان در شرق، غرب، شمال و جنوب از آثار باستانی حمایت می کنیم. آقای مکنلی همچنان میگوید امنیت آثار باستانی یک چالش است و قاچاق این آثار به سطح دنیا نگرانی دیگری است. وی وعده می‌دهد که امریکا دولت افغانستان را در به دست آوردن آثار تاریخی قاچاق شدهش کمک می‌کند. یقینا ما در برگرداندن آثار سرقت شده کمک می‌کنیم. ما این همکاری را با کشورهای زیادی کرده ایم. سفیر امریکا تأکید دارد که ایالات متحده و کشورهای کمک کننده با حمایت مالیشان برخی از ساختمان‌ها و مکان‌های تاریخی را با سرامیک بازسازی می‌کنند که با این کار ساختمان‌های متذکره 600 تا 700 سال مسئول باقی می‌ماند. خبر اقتصادی. برای نشر پیام‌های بازرگانیتان با ما به تماس شوید. اکنون خبر اقتصادی. صرافان سرای شاهزاده کابل گزارش دیدبان شفافیت را مبنی بر دخیل بودن سرای شاهزاده در پولشویی رد می‌کنند. چند پیش دیدبان شفافیت گزارش را نشر کرده که 70% امور مالی افغانستان در سیستم‌های غیر قانونی جریان دارد. پنجشنبه هفته گذشته دیدبان شفافیت گزارش را در مورد سیستم مالی افغانستان نشر کرد. در این گزارش آمده است که به دلیل نظارت ضعیف دولت از سرای شاهزاده در این سرای پولشویی صورت می‌گیرد، اما صرافان این مورد را رد می‌کنند. موږ د دوی دا څېړنه دغه راپور چې دوی نشر کړی دی په کلکه باندې ردوو. با گفته صرافان در بخش دیگر این گزارش آمده است که بیشتر صرافان جواز دولتی ندارند و به گونه غیر قانونی فعالیت دارند. آنان این بخش گزارش را نیز نادرست می‌دانند. هیڅ داسې دکاندار په چیلنج باندې تاسو درته وایم چې په سرای شاهزاده په مارکیټ کې پیدا کولای نشي چې د دغه دوه جوازونو څخه یو جواز ونه لري. خواستیم در این مورد نظر دیدبان شفافیت را هم داشته باشیم اما موفق نشدیم. در سرای شاهزاده کابل حدود 400 صراف فعالیت دارند. گفته می شود همه آنها از بانک مرکزی جواز دارند. و اکنون بیننده فشرده چند خبر از جهان باشین. تد کروز و جان کسک دو رقیب انتخاباتی دونالد ترامپ از حزب جمهوری خواه در برابر ترامپ استراتژی واحد اتخاذ کردند. بر اساس این توافق تد کروز به پیروزی آقای کسک در انتخابات حزبی در ایالت‌های اورگان و نیویورلند کمک می‌کند و در مقابل آقای کسک را برای پیروزی تد کروز در ایالت ایندیانا هموار می‌کند. آقای ترامپ این اقدام رقبای انتخاباتی خود را محکوم کرده و کاملا ناامید کننده خوانده است. مسئول کمپانی آقای کروز گفته است انتخاب دونالد ترامپ با عنوان نامزد نهایی مطمئناً برای جمهوری خواهان یک فاجعه خواهد بود و جمهوری خواهان این حزب را یک نسل عقب می‌اندازد. 23 نفر در پاکستان در اثر خوردن شیرینی آلوده جان باخته و 10 تن دیگر مسموم شدند. پلیس پاکستان در مورد آلوده بودن این مواد به زهر حشره‌کش مشکوک است. آنها میگویند که این رویداد زمانی رخ داده است که یک باشنده منطقه کارولال در ولایت پنجاب شیرینی پخته شده را در روز تولد نواسه‌اش خریداری کرده و به اعضای خانواده‌اش تقسیم کرده است. علاوه از جان باختن 23 تن 52 نفر دیگر هنوز در شفاخانه بستری‌اند. در میان کسانی که فوت کردند پدر و 7 کاکای این کودک شاملند. در پیوند به واقعه پلیس 3 نفر صاحب کلچه‌پزی و یک کارمند آن را بازداشت کرده است. حزب کارگران کردستان PKK میگوید که به دولت ترکیه هشدار داده و گفته است آنها آماده است تا نبردشان را علیه ترکیه افزایش دهند و تا انتها مبارزه خواهند کرد. رهبر PKK در مصاحبه با BBC گفته است که این جنگ را رجب طیب اردوغان شدت بخشیده است. این اظهارات در حال صورت میگیرد که دولت ترکیه هر گونه مذاکره با PKK را رد کرده است. پس از شکستن آتش بس میان PKK و دولت ترکیه از تابستان سال گذشته تا کنون صدها غیر نظامی کشته شدند. سپاسگزارم از همراهیتان به خبرهای این ساعت. الله نگهدارتان.